به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی ترین و بهترین زندگی. رویا تاروخ هستم و قراره قسمت 5 به بعد از فصل 11 کتاب ماورای طبیعی شدن رو از این به بعد در کانال ایان اسرار جهان هستی با شما به اشتراک بذارم. این کتاب در کانال رویا تاروخ کانال رو تگ میکنم، به اشتراک گذاشته شده تا فصل 11 عزیزان دلی که میخوان این کتاب رو مطالبش رو ببینن، ویدیو رو ببینن و به خصوص که من کتاب رو، اون قسمت هایی از کتاب رو که میخوندم و نیاز به توضیح داشت بعد در موردش صحبت میکردم و برداشت های شخصیم رو توی هر قسمتی با عزیزان دل به اشتراک میذاشتم و از حالا به بعدم دقیقا هر قسمت از کتاب اگر لازم باشه در موردش صحبت کنم و برداشت شخصیم رو بگم حتما در انتهای کتاب باهاتون به اشتراک میذارم و حتی اگر لازم باشه اون چکیده کتاب رو به صورت ویدئو آماده میکنم باز باهاتون به اشتراک میذارم. عزیزای دلم، از این به بعد کتاب ماورای طبیعی شدن در کانال ایان با شما به اشتراک گذاشته میشه. تا انتهای ویدئو با من باشید. اتم، واقعیت و داستان. برای درک بهتر ساخت میدان کوانتومی ابتدا باید به امکانهای موجود در اتم بازگردیم. وقتی ماده را به کوچکترین واحد اندازه‌گیری آن برسانیم به اتم میرسیم. اتم در فرکانس بسیار بالایی ارتعاش دارد. اگر بتوانیم اتم را باز کنیم به هسته و ذرات زیراتمی مانند پروتون، نوترون و الکترون خواهیم رسید. اما خواهیم دید که 99,999% آن فضای خالی انرژی است. شکل 11.7 را ملاحظه کنید. در سمت چپ مدل کلاسیک اتم را می‌بینیم که در مدرسه با آن آشنا شده ایم. اما این مدل از رده خارج شده است. واقعیت این است که الکترون‌ها مانند گردش سیارات به دور خورشید در مدارهای ثابت به دور هسته گردش نمی‌کنند، بلکه همانطور که در سمت راست مشاهده می‌کنید، فضای اطراف هسته بیشتر مانند یک میدان نامرئی یا ابری از اطلاعات است و تمام اطلاعات از نور، فرکانس و انرژی تشکیل شده‌اند. برای درک میزان کوچکی ذرات زیراتمی بدانید که اگر هسته اتم را به اندازه یک خود را تصور کنیم، الکترون به اندازه یک نخود خواهد بود. در این حالت فضایی که الکترون در آن وجود دارد 220,000 کیلومتر مربع خواهد بود، یعنی 2 برابر مساحت کشور کوبا، که اشاره به فضای خالی بسیار وسیعی است که الکترون در اختیار دارد. بر اساس اصل عدم قطعیت هایزنبرگ ما هرگز نمیتوانیم بدانیم که الکترون در کجای ابر الکترونی ظاهر می شود، یعنی چیزی از هیچ حاصل می شود. به همین دلیل است که فیزیک کوانتوم تا این حد جالب و غیر قابل پیش بینی است. الکترون همیشه ماده فیزیکی نیست، بلکه به منزله انرژی یا به منزله امکان یک موج وجود دارد. تنها در اثر عمل مشاهده یک ناظر است که الکترون ظاهر می شود. وقتی ناظر یا ذهن وارد عمل شد و به دنبال آن گشت، عمل مشاهده یعنی انرژی جهتدار باعث می شود تمام آن انرژی بالقوه به درون یک الکترون یا ماده فرو پاشد و به این طریق از قلمروی امکانهای بی‌نهایت ناشناخته به شناخته ها وارد می شود. الکترون موقعیت یافته و در مکان و زمان قرار می گیرد. وقتی دیگر ناظر آن را مشاهده نکند، الکترون دوباره به امکان تبدیل می شود، یعنی به تابع موج. به عبارت دیگر دوباره به انرژی تبدیل شده و به ناشناخته ها، یعنی به اصل خویش باز می گردد.
وقتی دوباره به انرژی و امکان تبدیل شد، بدون موقعیت می شود. در قلمروی کوانتوم ذهن و ماده جدایی ناپذیرند. بنابراین اگر فیزیک نیوتنی به دنیای قابل پیش بینی مربوط باشد، فیزیک کوانتوم به دنیای غیر قابل پیش بینی اشاره دارد. وقتی چشمان خود را در مراقبه بسته و تمرکز خود را روی مکان لایتناهی می‌گشاییم، دقیقاً چنین کاری می‌کنیم. به جای ماده تمرکز خود را به انرژی، مکان، اطلاعات و امکان معطوف می‌کنیم. ما کمتر از قلمروی مادی آگاه شده و بیشتر از قلمروی غیر مادی آگاه می‌شویم. ما انرژی خود را در امر غیر قابل پیش بینی و ناشناخته سرمایه گذاری می‌کنیم و توجه و انرژی خود را از امر قابل پیش بینی و شناخته شده برمیگیریم. هر بار که این کار را انجام می‌دهیم، درک عمیق‌تری از میدان یک پارچه به دست می‌آوریم. بیایید پیش از آن که ادامه دهیم کمی آنچه را تا بدین جا آموختیم مرور کنیم. چند لحظه به شکل 8-11 نگاه کنید. دنیای سه‌بعدی نیوتنی از اشیا، افراد، مکانها، ماده، ذرات و زمان، یعنی بیشتر اسامی و یا تمام چیزهایی که در دنیای بیرون خود میشناسیم تشکیل شده است و در این دنیا مکان بیشتر از زمان است. ما در مقام تن از حواس خود برای تعریف این مکان لایتناهی که در آن زندگی می‌کنیم بهره می‌گیریم. دنیایی که از شکل، ساختار، بعد و تراکم تشکیل شده است. این دنیا قلمروی شناخته‌ها و امور قابل پیش بینی است. از آنجایی که ما دنیای مادی را با حواس خود تجربه می کنیم، حواس به ما اطلاعاتی می دهند که به صورت الگوهایی در مغز بروز می کنند و ما این الگوها را به عنوان ساختار می شناسیم و طی این فرایند است که چیزهای محیط بیرونی برای ما شناخته می شوند. همچنین طی همین فرایند است که ما به کسی تبدیل می شویم که چیزهایی دارد و در جایی و زمانی قرار گرفته است. در آخر چون دنیا را با حواس خود تجربه می کنیم، جدایی را تجربه می نماییم. بنابراین این دنیا قلمرویی است از دوگانگی و قطبیت. حالا شکل 11-9 را مرور کنید. اگر مدل نیوتنی دنیای مادی است که با استفاده از حواس تعریف می شود، انگار در دنیای کوانتومی عکس این مسئله صادق است. این دنیا دنیای غیر مادی است که با غیر حواس تعریف می شود. به عبارت دیگر در اینجا هیچ چیزی مبتنی بر حواس نیست و هیچ ماده‌ای وجود ندارد. دنیای نیوتنی بر امور شناخته شده و قابل پیش بینی مانند ماده، ذرات، افراد، جاها، چیزها، اشیا و زمان استوار است. اما دنیای کوانتومی بعدی غیر قابل پیش بینی است که از نور، فرکانس، اطلاعات، ارتعاش و انرژی و آگاهی تشکیل شده است. اگر دنیای سه‌بعدی ما بعدی از جنس ماده است که در آن مکان بیشتر از زمان است، آنگاه دنیای کوانتومی بعدی از انرژی است، جایی که در آن زمان بیشتر از مکان است. چون در این دنیا زمان بیشتر از مکان است، پس تمام امکانها در لحظه اکنون ابدی وجود دارند. دنیای سه‌بعدی یونیورس است، یعنی یک واقعیت در آن وجود دارد. اما دنیای کوانتومی مولتیورس است و چندین واقعیت در آن وجود دارند. اگر واقعیت مکان زمان بر جدایی استوار باشد، آنگاه دنیای غیر مادی کوانتوم یا میدان یک پارچه بر وحدت، ارتباط، کلیت و یک پارچگی یا عدم موقعیت استوار است. برای اینکه از دنیای شناخته شده مکان زمان یا دنیای سه‌بعدی که از ماده تشکیل شده است و در آن دوگانگی و قطبیت را تجربه می کنیم
به دنیاهای ناشناخته زمان، مکان یا 5 بعدی برویم، یعنی جایی که ماده ای در آن وجود ندارد و همه چیز نور، اطلاعات، فرکانس، ارتعاش، انرژی و آگاهی است، باید از پلی عبور کنیم. این پل سرعت نور است. وقتی به آگاهی محض تبدیل شده و به هیچ کس، هیچ چیز و هیچ جا تبدیل شدیم، در حال عبور از آستانه معبر نور به انرژی هستیم. وقتی انیشتن معادله E=mc2 را وارد نظریه نسبیت کرد، برای اولین بار در تاریخ علم توانست از نقطه نظر ریاضیاتی نشان دهد که ماده و انرژی به هم ربط دارند. آنچه ماده را به انرژی تبدیل می کند سرعت نور است. یعنی هر چیزی که سریعتر از سرعت نور حرکت کند از واقعیت سه‌بعدی ما خارج شده و به انرژی غیر مادی تبدیل می شود. به عبارت دیگر، در دنیای سه‌بعدی سرعت نور آستانه حفظ شکل ماده یا هر چیز فیزیکی دیگری است. هیچ چیزی نمیتواند سریعتر از سرعت نور حرکت کند، حتی اطلاعات. برای اینکه چیزی بخواهد آهسته تر از سرعت نور از جایی به جای دیگر برود، نیاز به زمان دارد. بنابراین بعد 4 زمان است. زمان پلی است که دنیای سه‌بعدی را به دنیای 5 بعدی و دنیاهای فراتر از آن متصل می کند. وقتی چیزی سریعتر از سرعت نور حرکت کند، زمانی وجود ندارد و فاصله بین دو نقطه آگاهی وجود ندارد، چون همه چیزهای مادی به انرژی تبدیل می شوند. این گونه است که می توانید از 3 بعد به 5 بعد بروید و از یونیورس به مولتیورس و از این بعد به تمام ابعاد برسید. بگذارید مثالی بیاورم تا این ایده پیچیده را برایتان ساده تر کنم. در اوایل دهه 1980 فیزیکدان فرانسوی آلن اسپکت آزمایش کوانتومی معروفی تحت عنوان آزمایشات بل طراحی کرد. در این پژوهش دانشمندان 2 فوتون را در هم تنیده و به هم وصل کردند. سپس آن 2 فوتون را در جهت‌های مختلفی شلیک کرده و بین آنها فاصله ای به وجود آوردند. وقتی کاری می‌کردند که فوتون اول ناپدید شود، فوتون دوم هم دقیقاً همزمان با آن ناپدید می‌شد. این آزمایش پژوهش فوق‌العاده مهمی در زمینه فیزیک کوانتومی به شمار می‌رود، چون نشان داد که نظریه نسبیت انیشتین کاملاً صحیح نیست. این آزمایش نشان داد که میدان یک پارچه از اطلاعات در ورای مکان و زمان سه‌بعدی وجود دارد که تمام ماده را به هم وصل می‌کند. اگر 2 ذره نور توسط نوعی میدان نامرئی انرژی به هم وصل نبودند، انتقال اطلاعات از یک نقطه موضعی در مکان به نقطه موضعی دیگر در مکان مستلزم زمان بود. مطابق نظریه انیشتین، اگر ذره‌ای ناپدید شود، ذره دیگر باید لحظه‌ای بعد از آن ناپدید شود، مگر آنکه 2 ذره مکان و زمان یکسانی را اشغال کرده باشند. چون این 2 ذره دقیقاً همزمان با هم ناپدید شدند، ثابت شد که تمام ماده، یعنی بدنها، افراد، چیزها، اشیا، جاها و حتی خود زمان نیز به وسیله فرکانس و اطلاعات از قلمرویی فراتر از واقعیت سه‌بعدی و زمان به هم متصل هستند. تمام چیزهای مادی در حالتی از وحدت و یکپارچگی به سر میبرند. اطلاعات بین این 2 فوتون به صورت غیر موضعی منتقل شده بود. چون در واقعیت 5 بعدی فاصله‌ای بین 2 نقطه آگاهی وجود ندارد، پس زمان خطی وجود ندارد و فقط تمام زمانها وجود دارد. دیوید بوهم که هم فیزیکدان کوانتومی است و هم عارف، قلمروی کوانتومی را نظم در هم تنیده‌ای می‌داند که در آن همه چیز به هم متصل است.
او نظم بیرونی را قلمروی مادی جدایی می‌نامد. اگر دوباره به شکل‌های 11:8 و 11:9 نگاه کنید، هر دوی این دنیاها را درک خواهید کرد. وقتی توجه خود را از وجود داشتن به عنوان کسی، چیزی، جایی و در زمانی برگیرید و به هیچ کس، هیچ چیز، هیچ جا و هیچ زمانی تبدیل شوید، به آگاهی محض تبدیل شده اید. آگاهی شما در میدان یک پارچه که تنها از آگاهی و انرژی تشکیل شده است، ادغام می شود. میدان یک پارچه جایی است که در آن می توانید به آگاهی همه کس، همه چیز، همه جا و همه زمانها وصل شوید. بنابراین اگر به منزله هوشیاری یا بدون حواس خود را تسلیم این میدان وحدت کنید که در آن جدایی و فاصله راه ندارد و عمیق‌تر در این خلأ و سیاهی سیر کنید، چون هیچ چیز فیزیکی در آنجا وجود ندارد، فاصله بین شما در مقام آگاهی و آگاهی میدان یک پارچه کمتر می شود. اگر مدام از آن آگاهتر و هوشیارتر شوید و به آن توجه کنید، انرژی خود را در آن سرمایه گذاری کرده و به طور مستقیم توجه خود را به آن معطوف می کنید. بنابراین وقتی در حال حرکت به سمت آن هستید، جدایی کمتری را احساس کرده و کمال بیشتری را حس می کنید. در آخر می توان گفت از آنجا که لحظه اکنون ابدی در میدان یک پارچه وجود دارد، چون زمان خطی وجود ندارد و فقط تمام زمان وجود دارد، پس آگاهی و انرژی میدان یک پارچه که به تمام ماده شکل می دهد، همواره در لحظه اکنون ابدی است. بنابراین برای اینکه به آن وصل شده و با آن به وحدت برسید، باید شما نیز به طور کامل در لحظه اکنون باشید. اگر به شکل 10:11 نگاه کنید و آن را مرور کنید، خواهید دید که چگونه می توانید جدایی و آگاهی فردی خود را فرو پاشیده و وحدت و کمال میدان یک پارچه را تجربه کنید. هرچه بیشتر به دنیای بیرون توجه کنیم، به منزله کسی زندگی کنیم، کسی باشیم، چیزهایی داشته باشیم، جایی زندگی کنیم و در زمانی در واقعیت سه‌بعدی خود باشیم، جدایی و فقدان بیشتری را تجربه خواهیم کرد. وقتی توجه خود را از دنیای بیرون برگرفته و به دنیای درون و لحظه اکنون معطوف کنیم، آگاهی ما بیشتر با آگاهی اکنون همسو می شود. هنگامی که بیشتر توجه خود را به منزله آگاهی تسلیم میدان یک پارچه کنیم، جدایی و فقدان کمتر و وحدت و کمال بیشتری حس خواهیم کرد. اگر فاصله بین دو نقطه آگاهی وجود نداشته باشد، پس مکان و زمانی وجود ندارد، بلکه تمام مکانها و زمانها وجود دارند. بنابراین هرچه بیشتر احساس کمال کنیم و فقدان کمتری را تجربه کنیم، بیشتر احساس خواهیم کرد که آینده ای از قبل رخ داده است. در این حالت دیگر دوگانگی ایجاد نمی کنیم، بلکه وحدت می آفرینیم. چون ماده با فرکانس پایین ارتعاش می کند، برای ورود به بعد زمان مکان یا همان میدان یک پارچه باید به هیچ کس تبدیل شوید. چون نمی توانید به منزله تن یا ماده به آن وارد شوید، نمی توانید هویت خود را با خود ببرید، پس باید به هیچ کس تبدیل شوید. نمی توانید چیزهایی با خود ببرید، پس باید به هیچ چیز تبدیل شوید. نمی توانید جایی باشید، پس باید به هیچ جا بروید. و در آخر اگر با گذشته آشنا و آینده قابل پیشبینی زندگی می کنید و در زمان خطی سیر می کنید، برای ورود به زمان مکان باید هیچ زمانی را تجربه کنید. چطور این کار را انجام دهید؟ باید توجه خود را مدام به میدان یک پارچه معطوف کنید، نه با حواس بلکه با هوشیاری. وقتی آگاهی خود را تغییر می دهید،
انرژی شما بالاتر می رود. هرچه بیشتر از میدان نامرئی آگاه شوید، بیشتر از جدایی ماده دور شده و به وحدت نزدیک می شوید. حالا شما در دنیای کوانتومی یا میدان یک پارچه هستید. اینجا قلمروی اطلاعات است و همه کس، همه چیز، همه جا و همه زمانها را به هم وصل می کند. به به. و این هم از پایان قسمت 5 از فصل 11. چقدر لذت بخش خوندن این کتاب و من هر وقت این کتاب رو میخونم تمام وجودم رو انرژی میگیره. عزیزای دلم، عزیزانی که میگن رویا نمیتونیم متمرکز شیم، رویا نمیتونیم راحت مدیتیشن انجام بدیم، تصویرسازی انجام بدیم، این کتاب کتابی بود که زندگی منو دگرگون کرد. این کتاب کتابی بود که خیلی به من کمک کرد برای در لحظه بودن، برای اینکه ترس هامو دور بریزم و فوق‌العاده است این کتاب. حتما این کتاب رو تا انتها دنبال کنید، واقعا ارزشمنده. اطلاعات دکتر جو دیسپنزا فوق‌العاده هست. من ویدیوهای دیگه از دکتر جو دیسپنزا رو حتما باهاتون به اشتراک میذارم. دکتر جو دیسپنزا به وسیله روش‌هایی که امتحان کردن، تجربیاتی که داشتن، به ما یاد میدن که بیماری هامون رو شفا بدیم. هر نوع بیماری. اوایل این کتاب، نمیدونم فصل اول بود دوم بود، که دقیقاً آنا یادمه تمام بیماری هاش رو تونست با مراقبه شفا بده. از طریق مراقبه های دکتر جو دیسپنزا تونست اونا رو شفا بده. این کتاب راهنمای فوق‌العاده عالی هست برای هممون. برای عزیزایی که میخوان توی مسیر آگاهی خودشناسی رشد کنن، کد بهتون میده. برای عزیزانی که میخوان مراقبه و مدیتیشن انجام بدن و اینکه خیلی عالی‌تر و بهتر بتونن وارد بعد 5 بشن، این کتاب بهترین راهنما هست. عزیزای دلم، استفاده کنید از مطالب این کتاب. و دقیقاً توی این قسمت به ما یاد داد که ما خیلی قشنگ میتونیم وارد بعد 5 بشیم، از زمان و مکانی که الان توش هستیم، توی دنیای سه‌بعدی هستیم، فراتر بریم و به بعد 5 بریم. و این دقیقاً مستلزم اینه که ما به هیچ کس، هیچ چیز و در هیچ جا باشیم. یعنی مکان و زمان، اصلا خیلی از این مکان و زمان سه‌بعدی فراتر میریم و وارد بعد زمان مکان میشیم که انشالله در قسمت‌های بعدی از آموزه‌های ارزشمند دکتر جو دیسپنزا بهره مند میشیم. این هم از پایان این قسمت و منتظر قسمت‌های بعدی در کانال ایان باشید. و در نهایت با عشق بهت میگم که برات بهترین ها رو آرزو میکنم. تو لایق بهترین ها هستی. هر روز یاد بگیر و هر روز یک قدم بیشتر از روز قبل بردار. و در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.